کله بعدی چیکار کنم کوتاش کنم بلند چمن میتونی بکنی داداش این نوبت ما نشد چی قوری میزنی بهت گفتم ساعت چند میشه 6 چند اومدی 6 الان چنده 8 دلار ارزون زد زداش مشتری غرق شد الان بهت زنگ میزنم اوه کی ریده تو کلت دفعه قبلی هم که اومدم خودت زدی که یک خط خالی می‌خواستی بگیری ها خب تمام دیگه پرو سکن لاجه داداش من اومدم داداش بهت گفتم 4 اینجا بشه الان چنده 4 دقیقه 2 دقیقه دیر اومدی ما مشتری دیگه جاد نشوندم داداش موام میریزه زینک بخور داداش من بشینم میخوای بیا بشی روی داداش این دستتو اینجا بذار الان خوب این مدل جدیده که اومده ما 10 سال پیش به مشتریام میزدم داداش وقت میگه هفته دیگه بیا الان پرو تو که الان بیکاری چوسی هم داداش برای وقت میخوای از الان وقت میگیرم الان که برج 5 هنوز بگیر دیگه داداش ببخشید بهت گفتم برام آلمانی بزن این چیه زدی الان آلمانی به کلت نمیاد از ما یک عمره دارم آلمانی بزنم چی میگی خب برام سینگلی داداش سرده آب گرم شد داداش آب یا گرمه یا سرده دیگه داداش اسلای ما چقدر شد قابل نداره اسلات 200 ایدی ما رو بکش الان برج 5 عیدی چی آخرین باری که اومدی کی بود قبل عید آفرین فکر ما یادم منه داداش اسلای من واجب تره یا نهار تو اسلات آقا ببخشید دستشویتان کجاست همونجا که سر تو شستم خب تونه